سردار عزیز، این را قسم یاد میکنم به خون در یکی از شب‌های آرام و مرطوب کویر مرکزی ایران، جایی دورتر از پایگاه‌های شناخته شده نظامی، سکوت عجیبی بر یک سایت پدافندی فوق محرمانه حاکم بود. رادارهای آرایی فازی عظیم در سکوت کامل به آسمان نگاه می‌کردند و کامیون‌های حامل لانچرهای موشکی در استتار کامل میان تپه‌های شنی مستقر شده بودند. اما آن شب با همه شب‌های قبل تفاوت داشت، زیرا برای نخستین بار قرار بود نسخه جدید سامانه باور 373 در یک سناریوی واقعی شبیه سازی شده علیه هدفی آزمایش شود که تا چند سال قبل رهگیری آن تقریبا غیر ممکن تلقی می شد. یک موشک هایپرسونیک مانور دهنده با سرعتی فراتر از 8 ماخ. مرکز فرماندهی زیرزمینی با نور آبی نمایشگرها روشن شده بود. افسران عملیات در برابر مانیتورهایی نشسته بودند که مسیر احتمالی تهدید را نمایش میداد. گزارش اطلاعاتی نشان میداد دشمن فرضی از صدها کیلومتر دورتر موشکی شبیه به نسل جدید تسلیحات هایپرسونیک را شلیک کرده است. موشکی که نه تنها سرعت بسیار بالایی دارد، بلکه میتواند در فاز نهایی مسیر خود را تغییر دهد و محاسبات سامانه پدافندی را برهم بزند. این دقیقاً همان چالشی بود که نسخه جدید باور 373 برای مقابله با آن طراحی شده بود. سالها قبل، زمانی که باور 373 برای نخستین بار رونمایی شد، بسیاری آن را معادل ایرانی سامانه‌های دوربرد پیشرفته مانند S300 می‌دانستند. اما مهندسان صنایع دفاعی ایران به تدریج متوجه شدند آینده جنگ هوایی فقط به جنگنده‌های پنهانکار محدود نمی‌شود. تهدید واقعی موشک‌هایی هستند که با سرعت هایپرسونیک حرکت می‌کنند، اهدافی که گاهی تنها چند ثانیه برای واکنش باقی می‌گذارند. همین موضوع باعث شد پروژه‌ای محرمانه برای ارتقای گسترده باور آغاز شود. پروژه‌ای که حالا در این شب کویری به نقطه آزمایش رسیده بود. روی صفحه رادار هدف ظاهر شد. ابتدا تنها یک نقطه کوچک بود، اما سرعت غیرعادی آن همه چیز را تغییر میداد. افسر رهگیری با صدای آرام گفت: سرعت هدف در حال عبور از 8 ماخ است. ارتفاع متغیر و مانور فعال. سکوت سنگینی در اتاق حکم فرما شد. در سامانه‌های قدیمی همین چند جمله کافی بود تا تقریباً همه بدانند احتمال موفقیت رهگیری بسیار پایین است. اما نسخه باور 373 دیگر یک سامانه معمولی نبود. طبق اطلاعات غیررسمی و تحلیل‌های نظامی، نسخه ارتقا یافته باور دارای رادارهای جدید با قدرت پردازش بسیار بالاتر است. رادارهایی که می‌توانند صدها هدف را همزمان رهگیری کرده و حتی تغییرات ناگهانی مسیر اهداف پرسرعت را پیش بینی کنند. مهمتر از همه گفته می شود موشک‌های جدید این سامانه به پیشران‌های قدرتمندتر و سامانه هدایت ترکیبی مجهز شده اند. ترکیبی از هدایت راداری، اپتیکی و احتمالاً لینک داده لحظه‌ای که امکان اصلاح مسیر در کسری از ثانیه را فراهم می کند. هدف حالا وارد فاز میانی شده بود و سرعتش همچنان افزایش می یافت. تحلیلگر ارشد پدافند روی نمایشگر زوم کرده بود. مسیر حرکت موشک دیگر خطی نبود. هدف شروع به مانورهای زیگزاگی کرده بود تا الگوریتم‌های رهگیری را دچار خطا کند. این همان ویژگی مرگبار موشک‌های هایپرسونیک است. آنها فقط سریع نیستند، بلکه غیر قابل پیش بینی اند. سامانه‌های کلاسیک معمولاً بر اساس پیش بینی مسیر آینده هدف عمل می‌کنند، اما وقتی هدف مدام مسیر خود را تغییر دهد، نقطه برخورد محاسباتی بی‌معنا می‌شود. در همین لحظه فرمان شلیک صادر شد. یکی از لانچرهای عظیم باور 373 با لرزش شدیدی فعال شد و موشک رهگیر با شعله سفید رنگ به آسمان پرتاب شد. چند ثانیه بعد موشک دوم نیز شلیک شد. برخلاف نسل‌های قدیمی‌تر، موشک‌های جدید باور
فقط به سمت نقطه احتمالی هدف حرکت نمی کردند. آنها به صورت مداوم از رادارهای زمینی و شبکه فرماندهی اطلاعات جدید دریافت می کردند. به بیان ساده، موشک رهگیر در طول مسیر فکر می کرد و خود را با رفتار هدف تطبیق می داد. در اتاق فرماندهی شمارش معکوس آغاز شد. فاصله میان رهگیر و هدف به سرعت کاهش می‌یافت. سرعت ترکیبی دو جسم به حدی بود که حتی کوچکترین خطا می‌توانست به معنای شکست کامل باشد. افسر عملیات فریاد زد. هدف تغییر مسیر داد، اما برخلاف انتظار سامانه رهگیری تنها در چند دهم ثانیه واکنش نشان داد. مسیر موشک رهگیر اصلاح شد و دوباره روی هدف قفل کرد. همین توانایی واکنش فوق سریع همان چیزی است که بسیاری از تحلیلگران نظامی معتقدند ایران در حال نزدیک شدن به آن است. نه صرفاً ساخت یک سامانه پدافندی دوربرد، بلکه ایجاد شبکه‌ای هوشمند که بتواند با تهدیدات هایپرسونیک مقابله کند. مسئله فقط موشک نیست. ترکیب رادار، پردازشگر، هوش مصنوعی، شبکه داده و تصمیم گیری اهمیت دارد. در فاصله بسیار دور از سایت ناگهان نور شدیدی در آسمان دیده شد. برخورد انجام شده بود یا تنها انفجار نزدیک بود. برای چند ثانیه هیچ کس حرفی نزد. سپس داده های راداری روی مانیتورها ظاهر شدند. هدف از صفحه حذف شده بود. سکوت اتاق ناگهان شکست و افسران به نمایشگرها خیره ماندند. هنوز مشخص نبود برخورد مستقیم انجام شده یا موج انفجار رهگیر باعث انهدام هدف شده است، اما نتیجه یک چیز را نشان میداد. باور 373 حالا وارد مرحله ای شده که میتواند حداقل در تئوری با اهداف هایپرسونیک درگیر شود. اما آیا این به معنای دستیابی کامل ایران به توان ضد هایپرسونیک است؟ پاسخ پیچیده تر از یک بله یا خیر ساده است. رهگیری واقعی موشک‌های هایپرسونیک یکی از سخت‌ترین فناوری‌های نظامی جهان محسوب می‌شود. حتی قدرت‌های بزرگی مانند آمریکا، روسیه و چین هنوز به طور کامل این مسئله را حل نکرده‌اند. دلیلش هم روشن است: سرعت بسیار بالا، مانورپذیری، ارتفاع متغیر و زمان واکنش کوتاه همه چیز را به نبردی در حد چند ثانیه تبدیل می کند. با این حال شواهد نشان می دهد ایران در چند حوزه مهم پیشرفت کرده است. نخست توسعه رادارهای باند مختلف که می توانند اهداف پنهانکار و سریع را شناسایی کنند. دوم، افزایش برد و سرعت موشک‌های رهگیر. سوم، شبکه سازی سامانه‌های پدافندی به گونه‌ای که چند رادار و چند سامانه به صورت همزمان روی یک هدف کار کنند. این دقیقاً همان رویکردی است که برای مقابله با تهدیدات هایپرسونیک لازم است. در نسخه جدید باور 373 احتمالاً مهمترین تحول کاهش زمان واکنش است. در نبرد ضد هایپرسونیک حتی 5 ثانیه تأخیر میتواند مرگبار باشد. گفته می شود معماری نرم افزاری سامانه تغییر کرده تا بخش زیادی از تصمیم گیری ها به صورت خودکار انجام شود. یعنی سامانه می تواند بدون دخالت کامل اپراتور هدف را تحلیل، اولویت بندی و حتی فرمان شلیک را پیشنهاد دهد. سناریوی آزمایش همچنان ادامه داشت. در مرحله دوم هدف فرضی این بار از ارتفاع پایین‌تر وارد شد، جایی که رهگیری بسیار سخت‌تر می شود. انحنای زمین، اختلالات محیطی و زمان کوتاه کشف همه علیه سامانه دفاعی عمل می کنند. رادارهای جدید باور با کمک شبکه سنسورهای جانبی هدف را زودتر شناسایی کردند. این نشان میداد ایران احتمالاً به سمت ایجاد یک چتر یکپارچه پدافندی حرکت کرده است. چتری که فقط متکی به یک رادار یا یک سامانه نیست. تحلیلگران نظامی معتقدند اگر ایران بتواند موشک رهگیری با سرعت و مانور بالا تولید کند، بعدی توسعه رهگیری های خارج جو خواهد بود.
موشک هایی که بتوانند در ارتفاع بسیار بالا یا حتی نزدیک فضا با اهداف درگیر شوند. چنین قابلیتی ایران را وارد باشگاه بسیار محدودی از کشورهای دارای فناوری ضد هایپرسونیک خواهد کرد. با این وجود واقعیت میدان نبرد بسیار پیچیده تر از آزمایش های کنترل شده است. موشک های هایپرسونیک معمولا همراه جنگ الکترونیک، اهداف فریبنده و حملات همزمان استفاده می شوند. بنابراین حتی اگر باور 373 بتواند یک هدف را رهگیری کند، مقابله با حمله اشباح شده داستان دیگری خواهد بود. اما همین که یک سامانه بتواند وارد محدوده دیگری با اهداف هایپرسونیک شود، به تنهایی جهشی بزرگ محسوب می شود. در پایان رزمایش، افسر ارشد پدافند به نمایشگر خاموش شده نگاه کرد و آرام گفت: نبرد آینده نبرد ثانیه هاست. این جمله شاید بهترین توصیف برای مسیر جدید باور 373 باشد. سامانه‌ای که زمانی تنها به عنوان یک پدافند دوربرد شناخته میشد، حالا در حال تبدیل شدن به بخشی از رقابت جهانی برای مقابله با سریعترین سلاح‌های جهان است. شاید هنوز راه زیادی تا دستیابی کامل به رهگیری قطعی ضد هایپرسونیک باقی مانده باشد، اما آنچه مشخص است این است که ایران دیگر فقط نظاره‌گر این رقابت نیست، بلکه تلاش می‌کند وارد قلب آن شود و قواعد نبرد هوایی آینده را تغییر دهد. دوستان، یک سوال: به نظر شما ایران به چه نوع سلاح‌های هایپرسونیکی دست یافته؟ توی کامنت ها حتما بنویسید.